picture found it out of bed. He was there. رفقا سلام، آماده این برای یکی از بزرگترین و ترسناکترین فیلم‌های امسال؟ آره درست حدس زدی، The Conjuring Last Rites یا همون آخرین آیین. این فیلم قراره که 5 سپتامبر بیاد و میگن که آخرین قسمت اصلی دنیای کانجورینگه، ولی قبل این که بری ببینیش یه عالمه چیز هست که باید بدونی. از مرور همه قسمت‌های قبلی گرفته تا شیاطین معروف، حقایق پشت صحنه و تئوری هایی که هوادارا روش شدیداً زومن. پس تا آخر ویدیو با من بمون چون این یه جنبندی کامل و ترسناک از دنیای کانجورینگه. راستی یادت نره که سابسکرایب کنی و زنگوله رو بزنی که بررسی کامل فیلم رو بعد از اکرانش از دست ندی. بدون معطلی میریم واسه ادامه ویدیو. خب اول از همه باید برگردیم عقب. کانجورینگ 1 و 2 و 3 به علاوه کلی اسپیناف مثل آنابل و نان. داستان کلی درباره زوج معروف یعنی همون اد و لورین وارنه، 2 نفر که توی زندگی واقعی هم بودن و با کیس های ماورایی زیادی روبرو بودن و جنگیری های خیلی زیادی انجام میدادن. بریم سراغ شروع همه چیز. کانجورینگ 1. یه خانواده به اسم پورون میرن توی یه خونه قدیمی توی رودایلند. اولش همه چی خوبه ولی کم کم اتفاقای عجیبی شروع میشه. صدای در زدن نصف شب، سگشون کشته میشه، مامان خانواده روی بدنش کبودی میبینه و بچه‌هاشون هم روح میبینن. اینجاست که اد و لورین وارن وارد ماجرا میشن. اد جنگیر و محقق ماوراییه. لورن هم توانایی دیدن ارواح و انرژی‌های شیطانی رو داره. لورن خیلی زود متوجه میشه که یه روح خیلی قدرتمند به اسم بادشبا پشت همه این بدبختی هست. بادشبا توی قرن 19 یه جادوگر بوده که بچهش رو قربونی شیطان کرده و بعدش هم خودش رو توی همون خونه دار زده. از اون موقع هر کی بیاد اونجا نفرین میشه. فیلم با یه جنگیری فوق‌العاده ترسناک تموم میشه. لورن و اد موفق میشن که بادشبا رو شکست بدن. این فیلم اولین بار نشون داد که دنیای کانجورینگ چقدر میتونه تاریک و ترسناک باشه. تازه همون اول فیلم آنابل هم یه حضور کوتاهی داشت. خب حالا میرسیم به تسخیر آنفید، یکی از معروفترین کیس های واقعی وارن ها. یه خانواده فقیر توی لندن سال 1977. مامانشون 4 تا بچه داره و یکی از دخترها به اسم جنت شروع میکنه به کارهای عجیب. توی خواب راه میره، صداهای مردونه از دهنش در میاد، وسایل خونه خود به خود جابجا میشن. اولش همه فکر میکنن که این بچه فقط داره ادا در میاره، ولی وقتی که اد و لورین وارن وارد میشن میفهمن که قضیه خیلی جدی تره. توی خونه روح پیرمردی به اسم بیل ویلکینز گیر افتاده و داره از بدن جنت استفاده میکنه. ولی نکته ترسناکتر چیه؟ پشت همه اینا باز هم یه نیروی شیطانی خیلی بزرگتر وجود داره. والاک، همون راهبه شیطانی معروف. لورن چند بار توی خواب و رویاهاش والاک رو میبینه. اون صورت سفید و لباس سیاه راهبه که یکی از ترسناکترین طراحی‌های تاریخ ژانر ترسناکه. آخرش وارنا موفق میشن که والاک رو با اسم واقعی شکست بدن. این قسمت هم کلی صحنه موندگار داره، مثل اون صحنه‌ای که والاک از توی سایه‌ها ظاهر میشه. قسمت سوم این فرانچایز یه کمی متفاوت‌تر بود. این بار داستان یه پرونده جنایی واقعی بود. یه جوان به اسم آرن جانسون ادعا میکنه که شیطان مجبورش کرده که کسی رو بکشه.
فیلم با جنگیری یه بچه شروع میشه. وسط مراسم آرن به شیطان میگه که Just leave him alone, okay? Leave him alone and take me. Take me. از همون لحظه دیگه همه چیز خراب میشه. آرن بعدش مرتکب قتل میشه و دادگاه برگزار میشه. وارنها میخوان ثابت کنن که این قتل کار خودش نبوده، شیطان مجبورش کرده. این قسمت فیلم موضوعات ترسناک با مسائل دادگاه ترکیب میشن. در طول مسیر وارنها دنبال یه مدرک میگردن و یه فرقه شیطانی و یه نفرین مرموز رو کشف میکنن. این قسمت بیشتر روی رابطه اد و لورن تمرکز داشت. اد مشکل قلبی داشت و چند بار هم تا دم مرگ رفت. آخرش دوباره عشق و ایمانشون باعث میشه که بتونن نفرین رو بشکنن. Lorraine, you need to come back. حالا بریم سراغ آنابل، یه عروسک خیلی ترسناک که توی دنیای واقعی هم وجود داره و الان توی موزه وارنها نگهداری میشه. توی آنابل 2014 دیدیم که یه فرقه شیطانی با این عروسک سر و کار پیدا کردن و باعث شد که روح شیطانی بره توی این عروسک. توی آنابل کریشن 2017 برگشتیم عقب و دیدیم که اصلا چطوری این عروسک نفرین شد. یه دختر کوچیک مرده بود و والدینش با یه موجود شیطانی معامله کردن. توی آنابل کامز هوم 2019 توی کل موزه وارنها چند تا بچه کنجکاوی کردن و موزه رو به هم ریختن و آنابل رو آزاد کردن. آنابل همیشه به عنوان یکی از نمادهای اصلی کانجورینگ شناخته میشه. بریم سراغ دنان 2018. دنان داستان والاک رو توی رومانی توضیح داد. یه صومعه قدیمی بود که اونجا والاک آزاد شد. راهبه‌ای به اسم آیرین و یه کشیش رفتن اونجا و با این موجود شیطانی روبرو شدن. آخرش فکر می‌کردیم که شکست خورد، ولی نه، والاک هنوز زنده بود. توی دنان 2 هم نشون داد که والاک دوباره برگشته و هنوز کارش تموم نشده. توی The Conjuring Last Rise دوباره باید انتظار والاک رو داشته باشیم. بریم سراغ لا llorona. یه فیلم دیگه هم هست به اسم The Curse of La Llorona که خیلی‌ها نمیدونن که این هم توی دنیای کانجورینگ حساب میشه. قصه یه زن گریون لاتینه که بچه‌هاشو کشته و حالا روحش دنبال قربونی است. ربطش به کانجورینگ خیلی مستقیم نیست، ولی چون کارگردان و تهیه کننده‌اش همون کارگردان و تهیه کننده‌های کانجورینگن، خیلی‌ها این فیلم رو جزو این یونیورس حسابش میکنن. خب رفقا، حالا میرسیم به هیجان انگیزترین بخش داستان، یعنی همون تئوریا. چیزی که همه طرفدارای کانجورینگ این روزا دارن روش بحث میکنن اینه که آخرین آیین قراره دقیقاً چی بشه. بیاین چند تا از معروف‌ترین و داغ‌ترین تئوری‌ها رو با هم مرور کنیم. تئوری اول، مرگ اد یا لورین وارن. خیلی‌ها میگن که این قسمت خداحافظی اد و لورنه. خب توی قسمت سوم دیدیم که اد مشکل قلبی داره. یه بار هم وسط داستان نزدیک بود بمیره. خیلی‌ها میگن که آخرین آیین همونطور که از اسمش پیداه به معنی مراسم پایانی زندگیه و شاید اد یا حتی لورین هم یکیشون این بار جون سالم به در نبره. این میتونه یه پایان خیلی احساسی و تلخ باشه، مخصوصا که این دوتا شخصیت ستون اصلی کل فرانچایزن. 8 people live in this house. 8 people are not crazy.
تئوری دوم بازگشت والاک یا همون راهبه شیطانیه. راستشو بخوای امکان نداره که آخرین کانجورینگ باشه و والاک توش نباشه. والاک عملا نماد این دنیای ترسناکه. توی کانجورینگ 2 کل داستان مال اون بود. نان 1 و 2 هم دیدیمش. توی درگیری نهایی اد و لورن با والاک خیلی‌ها معتقدن که The Conjuring Last Rites درگیری نهایی اد و لورین با والاکه، یعنی یه جنگ تمام عیار برای بستن این پرونده. حتی اسم فیلمم یه جورایی اشاره داره به مراسم مذهبی و آیینی برای مقابله با شیطان. تئوری سوم ارتباط با آنابله. یه عده هم میگن که احتمال داره آنابل یه بار دیگه تو این قسمت حضور داشته باشه، چون بالاخره اون عروسک شیطانی نماد دیگه فرانچایزه و خیلی بعیده که آخرین فیلم باشه و یه اشاره کوچیکی بهش نشه. شاید یه صحنه کوتاه توی موزه وارنها ببینیم که آنابل هنوز هم اونجاست و همچنان خطرناکه. تئوری چهارم پایان کار لورن به خاطر قدرتاشه. یادتونه که لورن توی چند تا از قسمت‌ها تو مرز مرگ رفت چون قدرت دیدن روح‌ها خیلی بهش فشار میاره. یه تئوری میگه که شاید توی آخرین آیین لورن دیگه نتونه ادامه بده، یعنی یا کاملا نابود میشه یا اینکه قدرتاشو از دست میده و همین باعث میشه که راهشون بسته بشه. اینجوری هم یه پایان تلخ داریم، هم معنای اسم فیلم خیلی جور در میاد. تئوری پنجم باز شدن در اسپیناف‌های جدیده. یه چیز دیگه هم خیلی محتمله، اینکه آخرین آیین پایان داستان اد و لورین باشه، ولی در عوض یه در جدید برای اسپیناف‌ها باز میکنه. مثلا خیلی وقتی که حرف از اون فیلم کروکتمن هست، یه موجود عجیبی که توی کانجورینگ 2 هم حضور داشت، یا ممکنه یه کیس دیگه از پرونده‌های واقعی وارنها تبدیل به فیلم بشه. اینطوری هم پایان کانجورینگ رو داریم، همین که فرانچایز ادامه پیدا میکنه. تئوری ششم اسم فیلم و معنی مخفیشه. چرا اسمشو گذاشتن لاست رایتس؟ توی کاتولیک لاست رایتس یعنی مراسم آیینی که برای کسی که در حال مرگ انجام میدن. اینجا میتونه 2 تا معنی داشته باشه: پایان زندگی اد یا لورن یا پایان حیات والاک و موجودات شیطانی. هر دو حالت یه معنی خیلی تاریک و سنگین میده. واسه همینه که میگن این قسمت میتونه یکی از تاریک ترین فیلم های این فرانچایز باشه. پس خلاصش این شد: یا اد و لورین خدافظی میکنن، یا اینکه والاک بالاخره شکست میخوره، یا اینکه آنابل یه حضور کوتاه داره، یا همه اینا با همدیگه اتفاق میافتن. هر چی که باشه این فیلم قراره نقطه پایان باشه و مطمئنا همه طرفدارای ترسناک توی دنیا لحظه شماری میکنن. همه این داستانا کنار هم یه دنیای ترسناک ساختن که به آخرین آیین ختم میشه. از اولین خونه نفرین شده تا عروسک شیطانی و راهبه جهنمی، همه اینا دست به دست هم دادن تا برسیم به پایانی که همه منتظرشن. Something's changed. Something's different. حالا بریم یکم پشت پرده و تولید فیلم رو ببینیم، چون بدون اینا فیلم فقط یه داستان ترسناک ساده است، اما وقتی که بفهمی چه تلاشی پشتش بوده جذابیتش چند برابر میشه. مایکل چاوز این بار کارگردانی فیلمو به عهده داره. جیمز وان یعنی همونی که کانجورینگ 1 و 2 رو ساخته نقش تهیه کننده رو داره، پس هنوز هم اثر انگشتش توی فیلم حس میشه. دلیل این که جیمز وان کارگردانی نکرد اینه که همون جوری که قبلا گفته پروژه‌های جدیدی داره و دوست داشته تجربه جدیدی رو به تیم بسپاره، ولی همچنان حضورش تضمین کننده کیفیت و سبک ترسناک آخرین شماره کانجورینگه. ورا فارمیگا دوباره نقش لورن وارن رو بازی میکنه. لورنی که همیشه وسط داستان با روح‌ها و موجودات ماورایی درگیره. پاتریک ویلسون هم مثل همیشه ادوارنه، جنگیر و مرد واقعی پشت ماجرا. حضور این دوتا تضمین میکنه که اون حس واقعی و جدی دنیای کانجورینگ حفظ بشه. اکثر فیلم توی دهه 80 میلادی اتفاق میفته، درست جایی که یکی از خطرناکترین پرونده‌های وارنها شکل گرفت. همه لوکیشن‌ها واقعی ساخته شدن و طوری طراحی شدن که هم حس ترسناک بده هم حس واقعیت. صحنه‌های خونه و محیط‌های تاریک با دقت خاصی طراحی شدن تا بیننده حس کنه که خودش هم داخل ماجراه. خیلی از صحنه‌های ترسناک با جلوه‌های عملی و واقعی ضبط شدن، نه صرفاً CGI. یعنی بازیگرا واقعاً با چیزهای ترسناکی روبرو شدن. بعضی از بازیگرا میگن که توی صحنه‌های والاک وقتی که بازیگر نقش والاک ماسک و لباس راهبه رو میپوشیده واقعاً برای چند دقیقه همشون میترسیدن. موسیقی و صداگذاری هم طبق سبک جیمز وان انجام شده با نوت‌های تاریک و ناگهانی که قلبت رو میتونه از سینه‌ت در بیاره.
تیم سازنده همچنان اسپینافا رو مد نظرش داشته. اگه دقت کرده باشید چند تا صحنه کوتاه مثل آنابل یا اشاره به کروکمن هم داره که خودش به عنوان ایستر اگ توی فیلم گذاشته شده تا بعداً بتونه دنیای کانجورینگ رو گسترش بده. یه نکته جالب اینه که بعضی از صحنه‌ها بر اساس پرونده‌های واقعی وارن‌ها ساخته شدن. یعنی موجودات و اتفاقات فیلم صرفاً داستانی نیستن. بعضیاشون از ماجراهای واقعی زندگی اد و لورین الهام گرفتن. این باعث میشه وقتی که فیلمو میبینی حس کنی که همه اتفاقات ممکنه واقعی باشه و این خودش ترسناکتر از هر CGIه. پس همونطور که در جریان کار قرار گرفتیم میبینین که The Conjuring Last Rise فقط یه فیلم ترسناک ساده نیست. پشتش یه عالمه تحقیق، طراحی دقیق لوکیشن، جلوه‌های عملی، بازیگری عالی و ارتباط با پرونده‌های واقعی وجود داره. همین باعث میشه که انتظار برای دیدنش واقعا هیجان انگیز و بسیار ترسناک باشه. خب رفقا، اینم همه اون چیزایی بود که باید قبل از دیدن The Conjuring Last Rise بدونی. حالا نوبت شماه. به نظرتون آخر فیلم چی میشه؟ اد و لورین زنده میمونن یا اینکه این فیلم آخرین نبرد اوناست؟ کامنت کنین که ببینم شما چه فکری میکنین. حتما کانال رو سابسکرایب کنین چون بعد از اکران بررسی کامل فیلم با همه جزئیاتش رو براتون میذارم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. I'm sorry.